سلام به این ویژه برنامه محور خوش آمدید. اعلام اعضای شورای مصالحه ملی در یک فرمان رئیس جمهور و واکنش ها به ترکیب اعضای این شورا بحث اصلی محور امشب است. در بخش نخست آقای کریم خرم رئیس دفتر رئیس جمهور پیشین در برنامه با ما پیوسته. وقتتان بخیر آقای خرم، خوش آمدین به برنامه. در باب ترکیب اعضا، آقای کرزی عضویتش را در این شورا رد کرده و نپذیرفته، گفته به گونه کار برای این روند ملی خواهد کرده، ما نه در چارچوب یک تشکیل حکومتی و زیر اثر حکومت. آقای نبیل هم که شامل این فهرست نیست واکنش داشته، گفته که بیشتر یک فهرست برآمده از عقده بیرون داده شده و نمایندگی از کل ملت نمیکنه. آقای حکمتیار کل شورای عالی مصالحه ملی به ایجاد این شورا را نمادین گفته. حزب جمعیت اسلامی افغانستان هم آقای صلاح الدین ربانی گفته که در باب ترکیب اعضای این شورا و گزینش اعضای این شورا با این حزب مشوره نشده. شما چی میگن در این باره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. قسمی که شما یک لیست درازی از کسانی را گفتین که اعتراض کردن به ترکیب و تشکیل از این شورا، ما هم فکر میکنم که یک شورای خوب تشکیل نشد و خصوصا یکی از نقاط ضعیف عمدهش ای است که این شورا زیادتر شورای حکومتی است و متاسفانه از حکومت هم باز کسان و از دولت، چرا که از پارلمان هم هستند، کسانی در این شورا عضویت دارند که اونا مشهور به این هستند که مخالف صلح هستند و تا حال الفاظ بسیار زننده نسبت به تمامی از این پروسه و طالبا که باید با اونا صلح صورت بگیره اینا به زبان میارن و تمام نحوه تشکیل از این شورا هم قسمی بوده که مطلق در انحصار حکومت بوده و حتی با کسانی که عضویت در این شورا برشان داده شده مشوره صورت نگرفته. ما فکر میکنم که از بنیاد هم تشکیل ازی و هم ترکیب ازی نادرست است. متاسفانه مشکلات را به وجود خواهد آورد و نتیجه خوب نخواهد داد. چگونه بدون مشوره اعضا گزیده شدن آقای خرم؟ شما دیدین حکومت و نمایندگان حکومت پس از ایجاد شورای عالی مصالحه ملی بارها با رهبران سیاسی پیشین و رهبران جهادی پیشین و چهره های اثرگذار دیدار و رأی‌زنی درباره ترکیب اعضا داشتند. نه، در این مورد مشوره صورت نگرفته و ما حتی این شک را هم دارم که آیا مشوره مکمل با شخص رئیس شورای عالی مصالحه هم صورت گرفته یا نگرفته، آیا او از تمام از این کیف و کان از این باخبر بوده یا نه، این را ما شک دارم. به هر صورت با دیگران مشوره صورت نگرفته و تنها مشکل مشوره نیست، مشکل ای است که این یک شورای دولتی است و در ارکان دولتی هم کسانی در اینجا برشان جای داده شده که اونا بسیار شدید مخالف پروسه صلح هستند. به یک ترتیبی به مخاطره مندازه پروسه صلح را، با مشکلات مواجه می سازه، بی‌باوری ها را زیاد می سازه. پس از جرگه اخیر